این کار رو بکنی بسیار با پایت خوب است. خب پای مصنوعی که وقتی که رو بپوشی از پیش زانویت قاط نمیشه. زانویت علتش قاط میشه که یعنی عضلات ضعیف است. خب سرت میشه بلند. یعنی میتونم برو. ممکن برکش. برو. برو. اینو فشار میانه. یعنی خوب. برو. Çirekeş kırk. در کدام پایت فشار زیاد میاد؟ لیزی من لیز فشار زیاد میاد. آفرین. اینا الکاکای خیلی یک تموم نکرد میدم. خب سکو پایت میمانی پای مصنوعی خود پیش میکنه. بس میکنه. خوشک طرف من این پای من پلاستیکی است ببین. پای من پلاستیک. طرف پای من سعی میکنه سکو. این رقم. سر پنجه سر کلی سیست پایت اینجا میمانی سر آفرین پایت اینجا میمانی خوب اینالی پایت پیش بخور بس خود راست بی شار پر سر پایت پیش بخور بس پیش خود بس سورین پیش کن اینم خوب لنگر پات سر پایت لنگر پات لنگر پات اینا سر کلی نمیمانی باش سر پنجه بس اینا اینجا استاد از این پای سر شاره دیمیم چطور شد کاکا تو رو من زد؟ مرا من زد خواه از خانه می آمدیم طرف شهر کابل می آمدیم برای کار غریبی. بله در بغل سرک سر ماین برابر شد. این 2 سال شد. دیشب پاخانه و دیشب پاخانه می گردیم. آخرین دیشب پاخانه آمدیم. بله که اینجا دکتر صاحبان کلی معیبون هستن. بله خیر ببینم اینجا خدمت میکنن. آیا دمی سر پای خود پس روان شیم. یک لقمه خدا میده و ما باس واسطه هستیم برای اولادا پیدا میکنیم. بله شما کاکا جان مایوس نباشین. خب من مثل شما و بی پای هستم. خیر ببینید. من مثل توری من اول من زد من رقم زندگی مایوس بودم گفتم چطور کنیم من در دوران نجیب مرا در قندار من زد نه بازم پس دوباره آمدم وقت شفخانه براندم هیچ امید نداشتم که من پس دوباره سر پای شوم هیچ از زندگی خود مایوس بودم بسیار نه مگر خدا شکر که پس دوباره لطف خداوند است یک روز ما و شما را میگیره رحمت از بی پایانه به ما و شما پای پلاستیکی داد که ما پای گرفتم روز تا روز ما توانستم زندگی خود پیش بردم بسیار عادی کار میکنیم حال خوش هستم شما مایوس نباشید